سلام، امیدوارم که خوب باشید. امروز میخوایم با هم یه سری شغل هایی که دانشجوها میتونن داشته باشند رو بررسی کنیم. همونطور که میدونید 2024 پاریس میزبان المپیک و پارالمپیکه. برای همین منظور یه سری شغل ها برای دانشجوها ایجاد شده. پس اگه علاقه‌ای به ورزش و فرهنگ دارید، این امروز ویدیومون میتونه براتون مفید باشه. همونطور که بعداً بررسی میکنیم متوجه میشید که این سری شغل ها یه سری دوره ها رو باید بگذرونید که 2 هفته حضوری داره و 1 هفته آنلاین، یعنی 3 هفته دوره است. برای این 3 هفته از شما هیچ هزینه‌ای نمیگیرن و بهتون درآمد هم میدن. درآمد بسته به سنتون متفاوته. بالای 26 مبلغ بیشتری دریافت میکنه، کمتر از 26 مبلغ کمتری. چیزهای بنفیت های فواید دیگه‌ای که داره اینه که شما میتونید توی 2 تا بازی المپیک رایگان شرکت کنید، یعنی میتونید تماشاچی باشید و اینکه میتونید اگه دانشجوی بورسیه هستید بورستون قطع نمیشه، همچنان ادامه پیدا میکنه و همچنین اگه کار پاره وقت دارید میتونید کارتون رو هم همزمان ادامه بدید و مجبور به قطع کردنش نیستید. پس اگه به ورزش و فرهنگ علاقه دارید میتونید برای جولای یه سری کارها که ارائه شده توسط پالامپلوا یا فرانس ترافای که اسمش عوض شده از امسال، میتونید اونجا مراجعه کنید و توی این سری فرماسیون ها شرکت کنید و بعدش اون سری شغل ها رو بتونید که کاری پیدا کنید که دوستش دارید برای یک مدت. پس 3000 تا شغل ایجاد شده که برای جشنواره ها، فستیوال ها، رویدادهای ورزشی یا کنسرت و هزینه این دوره توسط پالامپلوا یا همون فرانس ترافای پرداخت میشه و شما مجبور نیستید هیچی پرداخت کنید. پس بازی المپیک یا پارالمپیک این تابستون توی پاریس برگزار میشه که بیشتر از انتظار دارن بیشتر از 15 میلیون تماشاگر داشته باشه که یعنی حجم زیادی توریست یا تماشاچی ورزش به فرانسه هجوم میارن. برای همین این سری کارهای دانشجویی رو گذاشتن که هم شما بتونید درآمدی کسب کنید، هم اونا بتونن نیروی کارشون رو جذب کنن. حالا مأموریتی که شما باید داشته باشید مثل چیه؟ مثل اینه که اگه بازرسی قراره انجام بشه یا یه سری فیلتر باید اعمال بشه یا امنیت مکانهای المپیک و دهکده المپیک یا مراکز رسانه‌ای و VIP ها و غیره، میتونه این باشه این مأموریتی که به دانشجوها میدن. مقررات ویژه آیا براشون هست؟ جریمه نمیشید برای دانشجوی بورسیه که اینکه 2 تا کار هم بورس داشته باشید هم کار بکنید.
و بورستون کم نمیشه. پس بورستون رو میتونید حفظ کنید. فرماسیون رایگانه، دوره رایگانه و میتونید مشارکتی هم داشته باشید توی این رویداد که 106 ساعت فرماسیونه، دو هفته حضوری و 1 هفته آنلاین که کل هزینه‌ای که هست توسط پل امپلوا یا فرانس ترافای پرداخت میشه. همونطور که اینجا مشخص شده این دوره رایگانه و پال امپلوا یا فرانس ترافای هزینه‌شو میده. درآمدش اگه کمتر از 26 سالتونه حدوداً 352 یورو فقط برای گذروندن این دوره بهتون میدن، ولی اگه بالای 26 سالتونه 480 یورو دریافت میکنید. کمک‌های اضافی هم ممکنه شما دریافت کنید، یعنی نوشته بودن که 600 یورو کمک اضافی امکان داره به صورت پاداش دریافت کنید و همچنین اگه کسی مشکل مسکن داشته باشه یا غذا و حمل و نقل اونا هم بررسی میشه. اینجا نوشته که 600 یورو به عنوان پاداش پرداخت میشه و بسته به وضعیت اون فرد رستوغاسیون یعنی غذا و پذیرایی و ناهار و شام و اینا بستگی داره چه ساعتی تا چه ساعتی باشه و وضعیت فرد چه جوری باشه، یا هزینه حمل و نقلش، یا اگه مجبور باشید اونجا بمونید هم محل اقامتتون هم تأمین میشه. این بستگی به این داره که کدوم یک از اون 3000 تا فرماسیون 3000 تا شغلی که اینا مد نظرشونه رو شما بخواید براش درخواست بدید و کارت حرفه‌ای خاصی هم متناسب با اون دریافت می‌کنید که اگه رویداد دیگه‌ای باشه شما میتونید با کارتی که دارید 5 سال اعتبار داره توی اون ایونت دوباره داوطلب بشید. خب اگه اطلاعات بیشتری میخوایم باید سایت فرانس ترافای رو چک کنیم. اطلاعات بیشتر برای این شغل تابستونی اینه که از ماه ژوئن این فرصت برای دانشجوها ایجاد شده که برای جولای ادامه داشته باشه که المپیک شروع میشه. پس الان وقت خوبیه برای اینکه بتونید اسمتون رو بنویسید. این با نزدیک شدن به بازی‌ها این سری کارها برای دانش آموزان ایجاد شده که شما 3 هفته دوره رایگان رو برای اینکه شفاف سازی بشه چه کاری باید انجام بدید و اینها میگذرونید که یه گواهی 5 ساله، یه گواهی با 5 سال اعتبار به شما تعلق میگیره و شما میتونید که یک شغل تابستونی در امنیت رویدادها پیدا کنید. پس اگه یه چیزی پیش اومد شما توی قسمت
امنیت برای این رویدادها میتونید درخواست بدید اگه کنسرتی شد یا هر چیزی. و بعد اینکه اسمتون رو نوشتید توی فرماسیون، توی این دوره‌ای که 3 هفته‌ایه استخدام میشید و یک شغل رو براتون ایجاد میکنه. یک کمک هزینه بهتون میدن و پاداش بهتون میدن برای دانشجوها برای این دوره. یک کمک هزینه بهتون میدن برای این دوره ها و همونطور که گفتم میتونید توی 2 تا بازی رایگان تماشاچی باشید. اگه میخواید بیشتر راجع به امنیت این ایونت ها بدونید یا راجع به فرماسیون بدونید یا اینکه چجوری میتونید شرکت کنید، میتونید به این شماره زنگ بزنید و همین. اینجا هم چند تا ویدیو گذاشته که میتونید ببینیدش. اینجا هم یه سری 10 دلیل آورده که این شغل میتونه براتون جالب باشه. یه کارت بهتون میدن که 5 سال اعتبار داره و برای بقیه ایونت ها هم میتونید شرکت کنید. آموزش رایگانه 106 ساعته و شما با این دوره‌ای که گذروندید میتونید توی تاریخ‌های دیگه و یا رویدادهای دیگه شرکت کنید به صورت برای امنیت رویدادها. برای گذروندن این دوره بسته به سنتون 352 تا 482 یورو میدن و همچنین 600 یورو هم برای پاداش میدن تا 600 یورو و بسته به موقعیتتون میتونن مسکن، حمل و نقل و خوراکی هایی که پذیرایی رو تامین کنن برای اون مدت 3 هفته. همونطور که گفتم بورسیتون، اگه بورسیه هستید نگران بورستون نباشید، همه چی حفظ میشه. اگه شغل های دیگه ای دارید بازم میتونید اونا رو داشته باشید، پس اگه قراردادی دارید هیچ مشکلی پیش نمیاد. و برای شغل هایی که افراد حرفه‌ای رو جذب میکنن شما میتونید همیشه در دسترس باشید. برای این بعد اینکه گواهی 5 ساله رو گرفتید برای مدت 5 سال و بعدش اگه تونستید قرارداد و ساعت کار خودتون رو تنظیم کنید، اینا دیگه متعدده، اگه کار تمام وقت یا پاره وقت یا قرارداد دائم یا کار موقت پیدا کردید این هم اوکیه و شما به صورت تیمی کار میکنید و با شرکت در مأموریت کنترل، دسترسی، بازرسی، فیلتر کردن و اینها با مردم در تماسید. گاهی شاید فقط ازتون بخوان که کیفشون رو چک کنید، کیفا رو باز میکنن که ببینن چیزی توش نباشه، از این جور کارها. و اگه این کار رو دوست دارید میتونید آموزش تکمیلی راجبش ببینید و بعداً هم در دسترس باشید. مثلا ایونتی میشه مثل ایونت هایی که هست توی شهرهای مختلف، فستیوال هایی که هست، فقط گاهی فقط کارت
تیتر دو سژور کنترل میشه، گاهی مثلا کیف ها چک میشه که ببینن آب یا نوشیدنی توش نباشه، اگه قرار مکانی که میرن مثلا موزه باشه، نوشیدنی و مواد غذایی نیست. پس اگه اوکیه براتون و این شغل رو دوست دارید، میتونید با این شماره تماس بگیرید یا به پالانپلوایی که نزدیکتونه مراجعه کنید و راجع به این حرفه بپرسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم.